فکر رشد زنان از لحاظ معنوی و اخلاقی بایستی یک فکر رایج در میان خود زنان باشه. خود بانوان باید بیشتر به این مسئله بیاندیشند. خود اونها باید به معارف، به معلومات، به مطالعه، به مسائل اساسی زندگی رو کنند. همون تربیت غلط غربی موجب شد در دوران حکومت طاغوت در این کشور که زنان تمایل پیدا کنند به آرایش، تجملات، زینت‌های بیخودی، تبرج، خودنمایی، که اینم از نشانه‌های مرد سالاری است ها. یکی از نشانه‌های مرد سالاری غربی ها همین است که زن را برای مرد می‌خواهند، لذا میگویند زن آرایش کند تا مرد التزاز ببرد. این مرد سالاری است، این آزادی زن نیست، این آزادی مرد است. در حقیقت میخواهند مرد آزاد باشد، حتی برای التزاز بصری. لذا زن را تشویق میکنند به کشف حجاب، به آرایش در مقابل مرد، به تبرج در مقابل مرد. البته این خودخواهی را بسیاری از مردهای دور از دین خدا در جوامعی که از دین خدا بهره مند نبودند از دورانهای قدیم هم داشتن، امروز هم دارن. غربی ها هم مظهر اعلای این بودن. پس این مسئله که زن به سمت معرفت، علم، مطالعه، آگاهی، کسب معلومات معارف حرکت کند، این باید در میان خود بانوان خیلی جدی گرفته بشود و اون اهمیت باید داده شود.